با سلام خدمت دوستان عزیز، مهدی عباسی هستم. در خدمتتون هستم با جلسه دیگر از آموزش طراحی، یا بهتر بگیم آموزش کدنویسی برای سیستم مدیریت محتوای وردپرس. جلسه قبل بر روی فرم ها و فرم تماس با ما متمرکز بودیم. در این جلسه و یکی دو جلسه دیگه هم دوباره روی همین ما پس متمرکز میشیم و سعی میکنیم چیزهای زیادی رو یاد بگیریم. خب تو این یه تغییر کوچولوی من تو این بخش از آموزشمون دادم. تو این بخش از آموزشمون ما سعی میکنیم که با کدهای HTML, CSS و جاوا اسکریپت بیشتری آشنا بشیم و با کدهای PHP بیشتری آشنا بشیم. همچنین توابع وردپرس رو که در این زمینه ما رو کمک میکنن رو یاد بگیریم. خب قبل از اینکه درس رو شروع کنیم چیزی خدمتتون بگم. خب ما می‌خوایم شما باید یه چیزی رو تو برنامه‌نویسی یاد بگیرید، اینکه سعی کنید همیشه به صورت ماژولار برنامه‌نویسی کنید. یعنی چی؟ اینجا منظورم این نیست که حالت فریم ورکی کار بکنید، نه، اینجا منظور از ماژولار اینه که حالا ببخشید میگم ماژولار راد، یعنی شما باید به صورت راد برنامه‌نویسی کنید. این یعنی چی؟ یعنی اینکه شما کد هایی رو که دارید مینویسید نباید تو پروژه بعدیتون دوباره تکرارش بکنید. منظورم از تکرار اینجاست که نباید دوباره بنویسیدش. یک حالت قالب مانندی کد نویسی میکنید که تو پروژه های دیگه تون اگه خواستید دوباره از اون کد استفاده بکنید، خیلی راحت و با تغییرات خیلی کمی بتونید از اون کد دوباره استفاده بکنید. قابلیت استفاده دوباره از مجدد از کد هاتون رو باید ببرید بالا. خب ما میخوایم تو این جلسه با استفاده از PHP و CSS جاوا اسکریپت و HTML یک فرم به قول معروف یک حالت اتوماتیک بدیم به این فرم تماس با مامون. شما حالا میتونید با این چیزی که من میسازم یک کمی تغییر توش بدید، یک کمی به قول معروف با تمرین و سعی و خطا سعی کنید اونو به انواع و اقسام فرم ها، نه فقط کانتکت هاست، تبدیل کنید. خب من میخوام که کدهای پردازش مربوط به فایل کانتکت هاستم داخل یک فایل دیگه باشه و اونو اینکلود بکنم اینجا داخل پوشه پوسته. میرم خب یا اون فایل رو کنار خود کانتکت آس میسازم، یا اینکه میام یک کار راحت تر یک پوشه میسازم داخل پروپورشن، پوشه پروپورشن یه پوشه دیگه میسازم، اسمشو میذارم اینک یا اینکلود، فرقی نمیکنه. تمام فایل هایی که حالت کتابخونه ای دارن و توابع داخل اونهاست و میام داخل این پوشه اینک میریزم. داخل پوشه اینک یک فایل دیگه میسازم، اسمشو میذارم contact us ink.php. خب این پسوند ink به من کمک میکنه که بدونم یک فایل حالت کتابخونه‌ای داره و یعنی کمک یک فایل دیگه هست. اصطلاحاً یه سری مخزن کد هست این فایل. خب برای اینکه این فایل رو داخل contact us بارگذاری کنم از همون تابع همیشگی استفاده میکنم، قبلا باش آشنا شدیم، get template part. خب مسیر ریشه تقریبا حالا ما بعد مسیر ریشه وقتی از get template part استفاده میکنید میشه همون، یعنی شما فقط کافیه که نسبت به پوشه پوسته، یعنی اینجا الان من پوشه این کو دارم، خب نسبت به این پوشه پروپولشن باید مسیر دهی بکنم. چطوری؟ قبلا با این تابو آشنا شدیم، فقط کافی اینجا بنویسیم اینک پوشه اینک، برو تو پوشه اینک و داخل اون contact us dot ink ببخشید dash ink. خب خودش php شو اضافه میکنه، dot php شو اگه خواستید خودتون هم میتونید بنویسیدش. تو این قسمت میایم یک باز میکنیم تگ PHP رو،
نیستیم اکو تست. خب فایرفاکس هم میرم کلاست لرن میرم تماس با ما همیشه رو انتخاب میکنم ببینیم که داخل صفحه از قرار برم بارگذاری نشده. سورس رو نگاه میکنیم نه خیلی بارگذاری نشده. مثلا اینکه بارگذاریش کنیم نگاهی میندازیم ببینیم کجای کد اشتباه کردیم. بله پسوندش بکنم باید برداریم. بله پسوند رو باید بردارید. مسیر پوشه اگه داخل خود پوشه یه پوسته بود یعنی داخل پرپل شاین بود دیگه مسیر پوشه رو بهش نمیدادم، فقط می نویسیم کانتکت آس اینک و این کار برای من انجام میداد. حالا بالا میام قسمت. بله الان ببینید مهدی رو این استرامی تست رو این گوشه برام نوشت، بس مطمئن میشم که این کلوز شده. یک حالت امنیتی داریم، هر پوشه‌ای که ما می‌سازیم ممکنه فایل index.html یا php نداشته باشه. اونایی که ندارن مثل این پوشه این مثل ایمیج و اینا یه دونه واسهشون باید بسازیم واسه که کاربر یعنی بیننده نتونه مستقیما به این پوشه دسترسی داشته باشه. یعنی اصطلاحاً چطور ادالا مثلا این مورد رو با هم کار بکنیم. من این مرورگر رو باز میکنم مثلا learn شما یک مسیر کاملی رو اصطلاحاً میتونیم بهش بدیم. خب ببینید میتونه ساختار چی رو ببینه بیننده، یعنی مسیر رو میده میتونه ساختار فایل های من کانتکت هست میتونه ببینه چه فایل دارم استفاده میکنم. یا خب زیاد جالب نیست واسه اینکه این اتفاق نیفته، یعنی چیزی رو کاربر نبینه، فقط کافیه که ما یک فایل بسازیم داخل اون پوشه اسمش رو میذاریم index.php تگ php شو باز کنید دیگه هیچ بهتره چیزی ننویسید. لازم نیست حالا که قرار نیست چیزی نشون بده خب اونم چیزی نبینه برگه سفید. خب من به این قسمت در اینجا من فایلمو اینکلود کردم، میخوام که این در ابتدای امر میخوام مثلا ساختار این فرممو تغییر بدم و مثلا اینو میخوام با یک تابعه PHP بسازمش. خب یعنی میخوام یه تابعه بسازم که اون تابعه واسه من این فرمو تولید بکنه. حالا جلوتر دلیل این امر رو میفهمید، کنترل ما رو روی فرم میبره بالا. یه فانکشن میسازم پرپل شاین، این پسوندی که ما پیشوندی که ما دادیم خیلی بلند شد، مثلا پرپل میدادیم خیلی بهتر بود و کوتاه‌تر بود. سعی کنید مخفف بدید مثلا پرپل یا مثلا PRSH مثلا مخفف پرپل شاین. من کلمه پرپل استفاده میکنم تا نام توابع هم زیاد بلند نشه. حالا تو فایل های دیگه از پرپل شاین استفاده کردیم، هیچ وقت نباید دو کلمه بشه. حالا واسه اینکه دو کلمه نشه دیگه مجبوری همین حالت رو ادامه میدیم بعد بعدا درستش میکنیم. پرپل شاین کانتکت آس فرم کریت. خب من این تابه رو تولید کردم، یک کامنتی هم بهش میدم create contact us for. خب شاید بخواید بگید حالا من اینو کپی پیست میکنم میذارم اونجا، نه میخوام یه حالت اتوماتیک تر بهش بدم، یه چیز
بهتری در نهایت. میخوام اول اینکه این کل فرم بیفته داخل تگ دیو کانتینر داشته باشه که بتونم اونو استالدایی کنم راحت تر، اونو در جایی که میخوام قرارش بدم یا اگه لازم شد شناورش بکنم حتی. خب من میام اینجا یک چیه دیگه میسازم، یک فانکشن دیگه من میسازم، حالا یا پایین یا همون اول فرقی نمیکنه، فانکشن پرپل شاین کانتکت آس بخشید اشتباه نوشتمش، کانتکت آس اینیت. اینی تیالایز ده کانتکت آس پیج. خب میخوام با این تابه کارهای مقدماتی رو تو صفحه انجام بدم، یعنی کارهایی رو که یه سری کارها رو تو صفحه میخوام انجام بدم. خب این فرم کرییت ما میخوایم که یه سری چی داشته باشه اصطلاحاً. در ابتدا واسه این که شروع بکنیم کارمونو، یعنی که بگیم که کارمون شروع شده، از همین تابع init استفاده میکنیم، contact as init. تو این قسمت این تابع رو من فراخونه میکنم شروع میشه. خب این کتای PHP که تا اینجا نوشتیم و اینا رو میذاریم تو حالت کامنت، چیمشو میخونیم از غیر رسلان کار میندازیمشون. خب حالا توی این اینیت هم همون اول کار اصطلاحاً میخواییم که یه سری کارها رو انجام بدیم. چه کارهای دقیقا میخواییم انجام بدیم؟ میخوام این کاری که من میخوام انجام بدم اینه که میخوام که یک آرایه بسازم. خب اعضای فرمم رو بذارم داخل اون آرایه، این آرایه رو بفرستم به فانکشن contact as form create، بعد اون واسه من فرم رو تولید کنه از روی اون آرایه. خب پس اینجا میام که یک متغیر میسازم به اسم contact as form، برای اینکه این توی فایل contact as-ink.php هست و بشه تو همه اینها ازش استفاده کرد، یعنی تو همه فانکشن ها بشه ازش استفاده کرد، اینو گلوبالش کنید. خب یا به این شکل گلوبالش کنید یا با استفاده از متغیر سراسری بخشید گلوبالز به این شکل، یا به این شکل بسازید. اوکی یا میتونید از این حالت استفاده کنید یا همون حالت قبلی گلوبال. من از همین حالت استفاده میکنم، یک توضیحی هم واسش مینویسم. فرم array and fields contact us form array and fields. خب میخوایم به چه شکلی باشه، چه اعضایی داشته باشه این، چه یه حالت نمونه واسش میسازیم اینجا، دقیقا یه پیشنمایش داشته باشید که میخوام دقیقا چیکار کنم. میخوام که خود contact us form هم خود فرم خب یه سری خصوصیات داره. اینو بذارید روی برابر است با بخشید آره یک آرایه میسازم. خب ببخشید چون گلوبال نمیتونه اینو قبول کنه، خب در اینجا یک آرایه میسازم
یک آرایه هست، اینو بازش میکنم. خب در ابتدا بگم که یک چی داریم اینجا، یک عضو داره این آرایه‌مون، یک آرایه دیکشنری هست، یعنی کلید مقداره به اسم فیلدز. فیلد رو توی این ذخیره میکنیم، مثل تکس هامون، این پوت هامون، اون چیزایی رو که داریم، المان های فرمون رو توی این ذخیره میکنیم که این خودش یک آرایه دیگه هست، یعنی که آرایه تو دل آرایه است. خب این از این. و این قسمت یه سری خصوصیات میخوایم بهش بدیم، مثل چی؟ مثل آیدی فرممون. خب آیدی و نیمش رو چون میخوام یکی بذارم، از همون نیمش فقط استفاده میکنیم، یعنی یک مقدار اینجا میدیم به اسم نیم، برابر است با حالا یه چیزی. خب و به غیر از اون، خب اکشن رو داریم، اکشن برابر است با، خب حالا این هم یه مقداری توی ذخیره میشه. و متد رو داریم، خب این پست هست، این کاملا مشهوده، پست به صورت پیش‌فرض. همین این مقادیر رو توی ذخیره میکنه. مثلا چیزای زیادی هست، مثلا اگه بخوایم فایل بفرستیم، خب باید یه سری چیزها رو تغییر بدیم که میتونیم اینجا اونها رو وارد بکنیم. کانتاینرش هم میشه خود همین آیدی فرم به اضافه حرف داش و کلمه کانتاینر. خب این از این. حالا بیاید اینو بسازیمش، اینو اصطلاحا ببینیم که فرمم الان دقیقا چجوری کار میکنه. جوریه که اینجا میگیم که گلوبال محسن، به مامانت بگو کمش کنه اینو، کانتکت آس فرم. خب گلوبال میکنم برای که بتونم دسترسی داشته باشم به این متغیر. حالا میام در ادامه این کار رو انجام میدم که تگ بستن پی اچ پی رو میذارم اینجا، تگ باز شدنش رو میذارم، میخوام که از اکو استفاده نکنم، پشت سر هم خودش اکو بشه. یک تگ دیو داریم، یه آیدی داره این کانتاینر فرممونه و خود فرمو داریم و داخل اون تگ تیبلی رو داریم که این تیبل با تیبل رو میسازم. هر تیبل رو یا هر سطر دو تا تیبل سلول داره. خب اینو تکرارش میکنم. خب حالا میام اینو مثلا انجامش میدیم. در همین ابتدا میگیم که میخوایم این مقادیر رو بخونیم و مقادیر پیش‌فرضی رو داخلشون قرار بدیم. اگه به قول معروف خودمون تعیینش نکرده بودیم، یه چیزایی رو برامون خودش اتوماتیک بذاره. ما این کارو چطوری انجام میدیم؟ میگیم که اگر کانتکت از فرم نیم، خب اگه نیم رو تعیین نکرده بودیم، یعنی نیم چیزی داخلش نبود، یه مقداری بهش بدیم کانتکت از فرم برابر است با کانتکت از فرم، نیم فرممون رو این قرار میدیم. خب set
forme. این هم از این و اینجا مقدار آیدی رو یادمون رفت، چون آیدی هم داره فرممون. آیدی رو گفتیم همون برابر نام قرار میدیم، حالا زیاد پیچیده‌اش نمی‌کنم. و اکشن ساز set the form action، خب همین مقدار رو براش بیارید. خب اینجا میگیم که اگر اکشن چیزی وارد نشده بود، آدرس خود سفر رو بهش بده، get the formlink. خب یعنی چی شد؟ دارم اینجا اول اینو مثلا آیدی رو من میکنم نیم، اول اومدم مقدار اینو چک کردم، گفتم اگه از این متغیر دارم میخونمش از این آرایه، گفتم اگه چیزی تعیین نشده بود یا خالی بود اصطلاحا بذارش کانتکت اس نیم. اینجا فقط یک چی میذاریم اصطلاحا علامت نقیض میذاریم، چون رشته تو خالی فالس برمیگرد. اگه خالی بود اینو بذار، حالت دیگهش میتونیم بگیم که اگر خالی بود empty، خب یا میتونید از دستور اگر str len طول، دستور str len طول یک رشته رو میسنجه، میگیم که اگر طولش برابر بود با صفر، خب یعنی خالیه دیگه. یکی از این حالت ها رو امتحان بکنید دیگه، یکیشون رو استفاده بکنید. من همون باشید از امتی استفاده میکنم، این رو برمیدارم. خب میگیم اگه خالی بود به این شکل، پایینی هم به همین شکل، امتی اگه خالی بود. خب کانتکت از فرم نیم برابر است با کانتکت از فرم و اکشن برابر است با گت د پرمالینگ. خب این دوتا عضو این آرایه رو تعیین کردیم. و پست که به صورت پیشفرض اصطلاحا پست است، اون هیچی، اون رو قبلا مقدار دقیق کردیم. اینجا حالا میام روی این کار میکنه، میگیم که اینا رو به صورت متغیر در میاریم که خیلی سریع بتونیم این پایین اصطلاحا بنویسیمشون. چه شکل عمل میکنیم که این شکل میگیم که set the کانتینر آیدی، میخواییم به این آیدی این دیو رو تعیین کنیم. گفتیم آیدی کانتینرمون میشه نام فرم، خب به اضافه کلمه کانتینر، پس میشه کانتینر آیدی برابر است با کانتکت از فرم نیم به علاوه این علامت نقطه بهش میگن کانکاتنیشن یا همون اتصال، دو تا رشته رو به هم میچسبونه، داش کانتینر. خب یعنی به این شکل در میاد. خب میاد این نام فرمو به اضافه داش و عبارت کانتینر میکنه و آیدی ما به دست میاد. خب باید خیلی راحت اینجا پس می نویسم اکو کانتینر آیدی. خب این در این قسمت نوشته میشه. خب حالا اینو یک کمی تکمیلش میکنیم، باید حالا امتحانی ازش بزنیم. خب برای اینکه امتحانش بکنیم باید این تابه رو فراخونی بکنیم دیگه. ما در این قسمت جایی که میخواییم فرمو بسازیم اصطلاحاً،
من کل فرمو پاک میکنم و ذخیره میکنم. این قسمت شامیسیج را حالا فعلا میخوایمش بذارید بمونه. اینجا میام مینویسم که تابع purple shine contact us form create. این تابع رو فراخوانی میکنم افتوازده میزنم بریم به اون قسمت ببینیم کد هامون تولید شدن اصلا یا نه. نهاش ببینید تولیدش کرد اصلا. خب حالا ادامه میدم. فقط باید این که به قول معروف این اسمای کمی بهتر به قول معروف با مسماتر بشه. اینو میکنیم print in create یا میتونید بذارید parse یا میتونید بذارید echo اصطلاحاً و اینجا هم اسمش رو درست میکنیم create میکنیم print. خب برای اینکه مقدار دهی بکنیم این اسمش این آرایه رو، خب یه حالتی داره که یا باید به خاطر بسپاریمش رو کاغذ نوشتیم جایی نوشتیم شو معمولا قبل از اینکه با برنامه نویسی کنیم روی کاغذ برنامه‌مون رو میاریم اون چارچوبش رو میذاریم. میتونیم یک فانکشن هم واسش بسازیم که کارمون رو راحت کنه. set form data to contact us form. آره خب میخوایم باید یه آرایه رو مستقیم دست نزنیم، میایم اینجا یه فانکشن میسازیم فانکشن purple shine contact us form create. اسم اینا میدیم create، اونو میکنیم print اصطلاحا. حالا جلوتر علتش رو میفهمید اینجوری بهتره، اسمشون هم بیشتر بهشون میخوره. گو تو داخل contact us form create میخوایم این مقادیر رو داخل اصطلاحا contact us formمون قرار بدیم. میگیم چیکار میکنیم، میگیم که این پارامتر قبول میکنه، پارامتر نیم نام فرم هست و اکشن و متد. خب این ستایی که فعلا داریم روشون کار میکنیم و به این شکل است که اینا رو با حتما یه مقداری اصطلاحا داخلشون قرار داد یا اینکه میتونن خالی باشن. به جز نیم این دوتای دیگه اختیاری هن. اگه بخوایم یه پارامتری اختیاری بشه میتونیم یک مقدار بهش بدیم، یک مقدار پیشفرض که اگه کاربر موقع فراخونی تابه مثلا این تابه الان اینجوری فراخونی میشه نیمش اجباریه، حتما پارامتر اول من الان باید چیزی بفرستم. خب ولی بقیه اختیاری هن. میتونم بنویسم میتونم ننویسم. اگه بنویسم خب اون مقداری که من نوشتم داخل این متغیر ذخیره میشه، اگه ننویسم این چیزی که اینجا قرار داده این رشته تو خالی که مقدار پیشفرض این گزینه است و درجا میکنیم که اگر نیم خب شاید یه مسئله اینجا پیش میاد، شاید کاربر بخواد که اکشن و متد رو فقط مقدار داده کنه و نیم و مقداری نده. حالا این مثلا بحثش جداست. اینجا میایم وارد میکنیم که خیلی از قسمت های کد رو حالا اینجا هضم میکنم، مثل اینکه ما باید چک بکنیم این خالی نباشه، مثل اینکه باید چک بکنیم که اگه داش هست آن در ایرانش بکنه و خیلی چیزای دیگه. حالا میام
اینا رو حذف میکنم. اینجا میگم که global این فانکشن کمک میکنه راحت اطلاعات رو بذاریم داخل این آرایه. خب global contact us form. خب حالا اینجا contact us form name برابر است با مقدار ارسالی کاربر. خب name اوکی. و میتونیم این کانتینر آیدی رو هم اصطلاحا بذاریم داخلشون، یا حتی آیدی خود فرم رو هم میتونیم بذاریم داخلشون. لاین جلوتر باش برخورد میکنیم در ادامه. تابع اکشن چه مقدار اکشن رو داریم. اینجا میگیم که فرم اکشن برابر است با اکشن، و این گزینه رو هم تکرار میکنیم و متد رو میذاریم جاش متد. خب فقط اگه متد خالی بود، یعنی اگه کاربر چیزی نفرستاد، اینو خب باید یه چیزی واسش تعیین کنه. میگیم که به صورت پیش‌فرض پست باشه. خب این از این گزینه. خب این از این گزینه. حالا ما خیلی راحت میتونیم با تابع form create name action method post این مقادیر رو ذخیره میکنیم داخلش و میتونیم استفاده کنیم. بس راحت میتونیم این قسمت رو پاک کنیم. میمونه این فیلز که جلوتر میرسیم بهش. خب حالا پس میام اینجا یک مقداری را من تو این قسمت اضافه میکنم که if خب آرایه تو خالی، یعنی آرایه بدون عضو، اصلا پیغام خطا رد میکنه. تنها عضو که پیشفرض ما به این میدیم اینه که این باشه که فرم یک کلیدی بهش بدیم که بدونیم آیا با تابع فرم کرییت قبلا چیزی رو ساخته میانه. اگه چیزی رو نساخته بودیم اینجا دیگه چیزی چاپ نشه، چون چیزی داخل این ذخیره نیست، پیغام خطا رد نکنه. اینجا می نویسیم که set صورت پیش‌فرض فالس هست. خب برای اولین بار وقتی که این تابع کرییت فرم فراخوانی میشه در انتها اینجا این مقداره contact us form set خب برابر میشه با true. خب پس همین ابتدای امری میگیم که اگر داخل تابع form print اگر متغیر اون آرایه global contact us form منفی بود، یعنی علامت نقیض میذاریم قبلش، اگه منفی بود یعنی ترون یعنی هنوز ست نشده بود، خب رتار برگرد، چیز هیچ کار دیگه ای انجام نده، برگرد. خب اگه ترو بود بیا سراغ این قسمت ها و این چیزها رو برای ما بساز. حالا خب تا اینجا پیش اومدیم، نیم اکشن و متد رو بهش دادیم، کانتینر رو اینجا تعیین کردیم، میرسیم به خود فرم. این قسمت میگیم که فرم نیم برابر است با اکشن برابر است با و متد هم برابر است با این گزینه، و حالا اینا رو مقدار دقیق میکنیم. نامش اکو contact us form name. خب آیدی هم داره. خب آیدی رو هم بهش میدیم. آیدی همین گفتیم آیدی فرم همون نامش باشه، بس همین اکو همین مقداری رو که برای نیم گذاشتم و اینجا هم برای این وارد میکنم.
خب میمونه اکشن، اکشن رو هم به این شکل می‌نویسیم کانتکت آس اکشن و متد هم خب تکلیفش معلومه، کانتکت آس متد. نحوه ارسال فرممون رو هم در این قسمت تعیین می‌کنیم. خب اگه احساس کردید خط خیلی بلند شده میتونید راحت بشکنیدش، هیچ مشکلی پیش نمیاد، اینتر بزنید بشکنیدش. و در این قسمت تیبل کاری باش نداریم، تیارها هیچی. حالا میرسیم به این مقادیر این قسمت، این را هم انجام میدیم. فقط حالا یه لحظه چک میکنیم ببینیم که درست کار میکنه یا نه. پرینتو میزنم، مقادیری درونش قرار گرفته، کانتکت اس فرم متدش هیچی قرار نگرفته، آیدی کانتکت اس فرم آیدی هم خب اینجا داریم. برمیگردیم، ببخشید این کانتکت اس فرم اینجا باید ست رو می نوشتیم، ببخشید ست، اگه ست فالس بود برگرد چیزی نساز، واسه همین الان اینجا اشتباه شده. خب ببینید الان دیگه فرمو اصلا نساخت، چرا؟ چون من تابعه کانتکت فرم کرییت و اصلا فراخوانی نکردم که بخواد این ست ترو بشه که بخواد حالا اینو برای من پرینت بگیره. خب حالا تو اینیت، تو همون اینیت میام فرممو میسازم. خب اینجا کرییت فرم تابع پرپل شاین کانتکت آس فرم کریت رو فراخوانی میکنم. همونطور که میبینید خودش برای من آرگومان رو گذاشته، آرگومان نیم که اصلا اجباری هست، اسمشو میذارم کانتکت آس فرم، آرگومان اکشن که از مقدار خالی میدمش تا آدرس صفحه جاری رو به جاش برای من قرار بده. این اصلا بهترین حالت هست، میتونیم اونو خالی بدیم تا آدرس صفحه جاری رو برای ما قرار بده. و پست رو هم بهش نمیدم، همون مقدار پیشفرض خودش رو قبول میکنم. این هم میتونیم همون مقدار پیشفرض خودش رو بذاریم، چون تعیین کردیم که اگر خالی بود get the permalink رو براش استفاده بکنه. چون گفتیم که اگر خالی بود اکشن get the permalink آدرس صفحه جاری رو بذار جاش. خب پس نیازی به مقدار دهی اکشن ندارم، چون من فرمم میخوام به همین اصطلاح همین صفحه contact as php ارسال بشه، فقط کافی بود یه نام بهش بدم. پس contact as form رو هم بهش میدم، بقیه رو خودش واسه من اینجا set کرد و راحت میشه استفاده کرد. خب فقط میمونه اصلا فیلدها، ما فیلدهایی رو نیاز داریم که به کاربر نشون بدیم. خب اگه فیلدی نیست در نتیجه ما این تیبل رو هم نیاز نداریم. پس اینجا میایم مینویسیم که if اینو یه لحظه برگردم. خب واسه اینکه کارمون راحت تر بشه اینجا میتونیم متغیرهای بیشتری بسازیم مثلا، ولی خب حافظه بیشتری مصرف میشه، این رو هم باید در نظر بگیرید. ولی برنامه نوشتن باش راحت تر میشه. مثلا میتونیم بنویسیم که به جایی که contact as name رو بنویسیم، اینجا میتونیم بنویسیم که form name برابر است با contact as underline form name. خیلی راحت تر میشه کار واسمون، سریع تر میتونیم بنویسیم. خب من از این حالت صرف نظر میکنم، میایم اینجا میخوایم ببینیم که اگر فیلدی هست شروع بکنیم به تیبل رو ساختن و بقیه ماجراها. پس میام اینجا یک ایف میذارم، میخوام ببینم مثلا فیلدی تعیین شده یا نه. ما فیلدی رو نذاشتیم داخل فرممون، یعنی داخل این آرای کانتکت از فرممون هیچ فیلدی رو هنوز تعیین نکردیم، اینجا خود فرمو فقط ساختیم. اینجا میگیم که ایف اگر is set تعیین شده بود، خب متغیر ساخته شده بود به این اسم contact us form
فیلدز. خب اگر این متغیر ساخته شده بود یا این آرایش ساخته شده بود اصطلاحا، این ایف ترو رد میکنه. من میخوام بگم که اگر ساخته شده بود فقط این تیبل رو بساز، اگه ساخته نشده بود خب هیچ. PHP and if میبندم اینجا، فقط کافیه که یک کالم بذاریم. بعد اینو بذاریم چون داریم از این حالت برچسبی استفاده میکنیم. اینو برای کمی تو رفتگی بهشون میدم نسبت به if که خاناتر بشن. خب حالا فیلدامون رو چجوری اضافه میکنیم؟ واسه اون هم میایم یک فانکشن میسازیم. حالا ما میخوایم که فیلد ها داخل یک متغیری داخل همین آرایه کانتکت فرم باشه به اسم فیلدز. بعد اون فیلدز اینجوری باشه، فیلدز خب آرای میخوایم اون یه آرایه باشه، در ازای هر فیلدی خب میخوایم که این یک عضو داشته باشه. خب اینا شمارشی هستند، دیگه عضواش اسم ندارن اصطلاحاً و حالت شمارشی دارن، یعنی هر عضوش میشه یک آرایه دیگه که نماینده یک فیلد هست و اطلاعات اون فیلد رو نگهداری میکنه. خب حالا اون اطلاعات چی هستن؟ ما یه دونه رو به عنوان مثال مثلا اینجا میسازیم. بعد حالا من این کد رو پاک میکنم در انتها. خب یک راه حل که بتونید راحت برنامه‌نویسی کنید اینه که این ستاره ها رو بذارید. خب وسطش رو من پاک میکنم. خب اون کدتون رو منتقل کنید به اون قسمت به این شکل، حالت کامنت بنویسیدش. خب روی کدتون هم تاثیر نمیذاره، هر موقع هم خواستید میتونید بهش رجوع کنید، حالت ارجاعی داره. اینجا خب میگیم آره. خب فیلد هامون چه حالتایی دارن؟ برمیگردیم به این کانتکت هاستمون. فیلد ها من بخوام یه دونه نمونه بسازم به عنوان مثال. خب اینپوت نیم داریم، آیدی داریم و ولیو داریم، باشه چه من یادم رفت، تایپ داریم، نوع ولیو داریم و اگر از HTML فایل استفاده میکنیم پلیس هولدر هست. یه سری چیزای دیگه هست، حالا جلوتر بهشون میرسیم، مثل required, enable, disable, max len, rows, calls که بستگی به نوع اینپوتی داره که داریم استفاده میکنیم. همین رو بخوایم چی بکنیم؟ پس شدن تایپ، نیم، آیدی، ولیو، پلیس هولدر، فلان همین چهارتا رو میذاریم داخلش. پس میشه چی؟ میشه تایپ و به همون ترتیبی که اونجا دیدید اصطلاحاً. خب من حالا اینجا دکمه چیش مثلا حالا من یه لحظه من دکمه اینو عوض کنم، کیز داپلیکیت شد داپلیکیت لاین کلید میان بروش من بردارم بذارم کنترل شیفت دی. اوکی حالا بزنیم این کار میکنه. آره کنترل شیفت دی، تایپ نیم آیدی و ولیو و پلیس هولدر. خب پلیس هولدر که گفتیم اون متن جایگزین رو نشون میده، تو سرچ ها باش آشنا شدیم، جلسه قبلا فکر کنم در موردش توضیح دادم. خب میخوایم که اینها رو برای ما، این فیلدز رو برای ما استران، فیلدز ها از همین حالت تشکیل شدن. میایم اینجا یک چیزی میسازیم، فانکشن پرپل شاین
contact us add fields. خب fields add field ببخشید، یا فیلد ادالا هر جوری هست، یا معمولا اگه بخوایم حالا زیاد پیچیده‌اش نمی‌کنم، اینجا یک توضیح هم واسش بنویسیم. add field to for. خب args اسمشو میذاریم، یک آرایه هست که فرستاده میشه به این تابه. حالا میتونید اسم، حالا اسمی که دوست دارید میتونید بسش بذارید، مثلا args attribute data یا حالا هر چیز دیگه ای. میخوام این آرایه به این شکل بده، یعنی یک آرایه بسازم بذاره داخل پارامتر args و ارسال کنه به این تابه تا این تابه بتونه ازش استفاده کنه اصطلاحا. میام اینجا به شکل خاصی میتونید درش برید، حالتهای مختلفی داریم. چیزی که بین همه فیلدا تا ثابت هست، یعنی همه شون دارن نیم، آیدی، نوع اصطلاحا تایپ، ولیو همون مقداری که باید داخلشون باشه و همه اصطلاحاً پلیس هولدر هم دارن. خب اینا رو میذاریم داخل اصطلاحاً پارامترهای حالت آرگومانی و یه سری اتریبیوت هم هست که مخصوص یک نوع خاص از چی میتونن باشن، فیلد میتونم باشم، مثلا ماکس لن فقط تو txt ها هستش و ایمیل و اینا، یا ولی تو تکست ایریا نیستش. خب پس اونا رو میذاریم داخل یک آرایه دیگه، خب به اسم attr یا همون attribute. خب حالا اون قسمت هم میرسیم، فعلا همینو در ذهن داشته باشید که میشه attr name و اینم کلید مقدار است به اسم attr value. خب اینو بهش میرسیم، مثلا میخوایم اینجا قرار بدیم که require. خب یا میخوایم اصطلاحاً بنویسیم max len برابر است مثلا با 15. خب اینجا میایم می نویسیم به جای attr می نویسیم max length و attr value رو می نویسیم 15. خب چرا attr رو گذاشتم اینجا؟ مثلا place holder هم attribute، value attribute، اینا یه چیزایی هستند که unique هستند. خب یعنی تو همه انواع و اقسام چیا پیدا میشن، از text box و رادیو و باتن و select و اینا همه دارن اینو، name و id و value و اینجور چیزا رو. ولی یه سری چیز هست مثل ماکس لین فقط یه سری از المنت ها یا همون تگ ها، تگ اینپوت فقط بعضی هاشون ماکس لین دارن. اینجا میایم از اونا رو میذاریم تو attr، اونایی که فقط بعضی ها دارن و میذاریم اونجا. خب پس این میشه که این آرگا رو من تغییرش میدم، میکنمش نیم اجباریه، نیم و آیدی یکی هن، لازم نیست همون نیم رو میذاریم برای آیدی. اینجا یه تایپ بهش بدیم، تایپ رو میذارم اول نوعش رو تعیین بکنه بعد نامو بهش بده. نوعش میتونه چیزای زیادی باشه، مثلا نو میتونه ایمیل باشه، نو میتونه تکست فیلد باشه یا چیزای دیگه، رو جلوتر باشه برخورد میکنیم. مقدار پیشفرزش مقداری که الان داخلش هست، ولیو داری که الان باید داخلش باشه به صورت پیشفرض و پلیس هولدر، پلیس هولدر و attr.
که این یکی یک آرایه هست اصطلاحا. خب اونایی که اجباریان تایپ و نیمن، ولیو اختیاریه میتونه خالی باشه، پلیس هولدر اختیاریه میتونه خالی باشه و ATTR هم اختیاریه میتونه یک آرایه خالی باشه. خب پس میشه اونایی که اجباریان رو باید بذارید اول، همیشه تو فانکشن نوشتن رو در نظر داشته باشید. نمیتونید بگید value اختیاری بعد تایپ بیاد، اینجوری نیست. اول اونایی که اجباریان باید معرفی بشن و بعد اونایی که اختیاریان به ترتیب رو به آخر میرن. خب حالا این رو برنامه نویسیش میکنیم، میخواییم که اضافه بشه به این آرایه کانتکت فرم به این شکل. خب اول چک میکنیم که تایپ نیم مقدار دهی شده باشن و خالی نباشن. اینجا میگیم if، البته لزومی هم نداره، چون اگه تایپ و نیم خالی باشن خب چی برمیگردونن؟ خطا برمیگردونن اصلا. ولی خب ممکنه کاربر فاصله بده، نه ما از این قسمت میذاریم. معمولا واسه اینکه تابه درست کار کنم همون اولش میام میگم مثلا میکنه if، مثلا فرض میگیرم این متنیه که متنی هم هست، اگر خالی بود تریم شده فضای خالیاشو حذف میکنم تایپ. خب return false، false برگردون، اصلا کاری رو انجام نده. موقعی که return false رو میزنیم یعنی که تابع با مشکل وجود شد، اطلاعاتی که ما فرستادیم مشکل داشت و این اتفاق افتاد، یعنی false برگردون. خب معمولا این کارو میکنن. خب حالا ما هم این کارو انجام میدیم، ولی چون این تابع رو داریم واسه خودمون مینویسیم همچنین لزومی هم نداشت الان این کارو بکنم. من نمیخواستم زیاد پیچیده‌اش بکنم، ولی خب حالا این کارو انجام میدیم. میگیم که اگه خالی بود، تایپ خالی بود یا تریم شده نیم خالی بود، فالس برگردون. در اینجا میام می‌نویسم که اینجا می‌نویسیم arcs یا باشد فیلد، هم یک فیلد می‌خوایم بسازیم، فیلد تایپ برابر است با تایپ. حالا ما بهینه می‌کنیم، هر چی می‌ریم جلوتر برمیگردیم سر سراغ این همین کد ها، اینا رو بهینه‌شون می‌کنیم. نیم برابر است با نیم، یه چیزی هم بگم در مورد این ریتان فالسی که گذاشتم اینجا، همیشه اول فانکشن شرایط نقض اون فانکشن رو بسنجید که اگه لازمه فالس برگردونه فالس رو برگردونه. یعنی اگه قراره یک اتفاق یه چیز رو چک بکنیم که اگه اون چیزی که داریم چکش میکنیم به اون مقداری که ما میخوایم نباشه، ادامه فانکشن رو لغوش بکنیم، این دستورات رو بذارید اول و اگه اون شرایطی که ما میخوایم فراهم باشه پس میتونیم شروع کنیم به نوشتن بقیه کتا. پس من هم اول میام اینجا چک میکنم و اگه چی بود شروع میکنم به، در این قسمت بودم شروع کردم به بدنه اصلی فانکشن. خب value هست، اینجا تکرار میکنیم، value برابر است با value پلیس هولدر هست، پلیس هولدر فقط این علامت دلارشو برمیدارم، برابر است با پلیس هولدر. خب میمونه ATTR اینجا ATTR برابر است با که حتما هم باید از نوع آرایه باشه و
برابر است با ATTR. این هم از این گزینه. خب این داخل چه این فیلد ما چی شد؟ فقط باید اضافهش بکنیم به این آرایه. اولی که این گلوبال کانتکت فرم رو میاریم اول تابه، ببخشید. خب پس حالا میتونیم اینجا ازش استفاده بکنیم، گفتیم که داخل گزینه فیلدش، داخل این کلید ذخیرهش میکنیم. فیلدز برابر است با، خب چون از نوع آرایه است فقط کافی کروشه خالی جلوش بدم، خودش اضافهش میکنه به این، خودش خونه جدید میسازه. ببینید اینجوری بذارید براتون توضیح بدم. وقتی من میگم یه متغیر به عنوان مثال M برابر است با آرایه، آرایه خالیه، درسته؟ خب حالا هر موقع بخوام یه عضو بهش بدم فقط کافیه بگم M. خب ما اگه بخوایم از یک آرایه چیزی رو بخونیم، خب اینجا اندیس رو بهش میدیم، اگه اندیس ندید مساوی بذارید، خب خودش به انتهای آرایه براتون اضافهش میکنه هر چیزی رو که اینور بنویسید. خب این یه راه حل، یا میتونید اصلا اینجوری معرفیش بکنید و هر موقع خواستید بگید M کروشه باز، خودش شروع میکنه یک آرایه میسازه سریع و اینو میذاره تو اولین خونه خالی. اگه من بیام اینجوری بنویسمش، خب تو اولین خونه M مهدی ذخیره میشه. خب اگه این دوتا کروشه رو نذارم، خب یک متغیر استرینگ ساختم، این دیگه آرایه نیست، این متنه. اگه یک چیزی رو اینجا بنویسم، مثلا بنویسم 12، تو خونه 12 ذخیرش میکنه. خب اگه خونه 12 وجود داشته باشه، مقدار قبلیش رو پاک میکنه، اینو میذاره جاش. اگه متنی بنویسم، مثلا بنویسم نیم، یک دیکشنری متغیر، یک آرایه دیکشنری میسازه کلید مقداری. خب پس من میام اینجا میگم که contact as form fields از نوع آرایه برابر است با field، همین آرایه که اینجا دارم. خب پس این داخل این الان ذخیره شد و میتونم تو این بخش create ازش استفاده بکنم. اوکی فقط واسه اینکه ببینیم همه چیز داره درست جلو میره، چی باشه تو این بخش پرینت میتونم ازش استفاده بکنم. واسه اینکه ببینیم همه چیز داره درست جلو میره، اینجا بعد از اینکه چک میکنه که فیلد وجود داره یا نه، اینجا میگیم که پرینتش میکنم به صورت عادی که ببینم در خروجی چجوری پرینت شده. فقط یه حالت باشه، از قبل باید یک مقداری رو من اینجا بهش بدم. اصطلاحاً میام مقدار رو به این شکل بهش معرفی میکنم. خب اینجا فرمو ساختم، حالا فیلد رو اصطلاحاً بهش میدم purple add field تایپش name، چه ببخشید تایپش تکست، یه تکست فیلد معمولی میخوام و نامش هم میذارم contact name. خب یا اینکه میتونیم حتی راحت ترش بکنیم، کاربر هر چی که نوشت به اضافه نام فرمشه. مثلا اگر نام فرم و کاربر داده بود contact as form، بعد نام فیلد داشته بود فیلد نیم، این بشه contact as form name. اوکی خب به این شکل در بیاد. این هم یک راه حل چه استفاده کرد. من از همین راه حل استفاده میکنم، نام میدم نام، بعد موقعی که میخوام نام و آیدی رو چاپ بکنم به اضافه نام فرمش میکنم.
این از این تا اینجا پیش اومدم، این توابه رو نوشتم، این رو نوشته دم نوعش تکست و نامشم نیم میدم، تکرار میکنم نوعش ایمیل. خب میخوام بگیم که میخوایم فرممون به این شکل باشه: نام، ایمیل، سایت، موضوع، پیام. خب پس میشه نوعش ایمیل، نامشم ایمیل، نوعش تکست، نامش سایت، آدرس کاربر یا URL، هر جور که راحتی در کدومی که دوست دارید بنویسید، نوعش حالا فعلا همین ستایی رو که من اضافه کردم و بسازه واسمون. خب اینجا می نویسیم add fields to form. خب میگیم که اگه کاربر فیلدی رو معرفی کرده بود، یعنی متغیر فیلد کانتکت از فرم مقدار چیزی توش بود، تو این تیبل رو بساز خب و در ازای هر فیلد PHP. خب در ازای هر فیلد for each contact as form fields as. خب در ازای هر کدومشون فیلد. خب قبلا خوب با فور ایچ آشنا شدید، چیز زیاد پیچیده ای نیست، بس نیازی نیست توضیحش بدم. and for each، ببخشید، and for each میبندم و اینجا باید کالنو بدیم. خب در ازای هر فیلدی حالا تیبل رو باز کن، تیبل رو من در ازای هر کدوم یک راو بساز. خب اینجا نام فیلد رو میخوایم تو خونه اول قرار بدیم، پس این میشه که این یک تگ لیبل میشه. خب و اینجا هم خود فیلد رو میخوایم قرار بدیم، این میشه تگ اینپوت. تگ اینپوتی رو که من اینجا ساختم و میارمش به عنوان نمونه ساخته بودیم. خب مکسلنش رو برمیدارم. حالا میتونیم که متغیر فیلد داخلش آرایه‌ای هست به این شکل، از همین استفاده میکنیم، جلو میریم. تایپش میشه فیلد تایپ اکو، باید بذاریم همین رو کپی پیست میگیریم واسه بعدی. نیم، نیم فیلد نیم، و برای آیدی فیلد نیم، دوباره نیم و آیدیش یکی هن. برای ولیو اکو فیلد تایپ ولیو میذاریم، و برای پلیس هولدر هم خب همونطور که اینجا قرار داریم پلیس هولدر میذاریم. اینجا ببندم، اینم اینجا
هم از اینجا و این هم از اینجا ببندیم. پلیسر اکو فیلد تایپ پلیس هولدر خب، حالا اینکه برای اینکه خیلی طولانی شد میتونیم اینو بشکنیم تو سه تا خط راحت. میشنم پایین از ولیو میندازمش خط پایینی و اینپوت چون تا اینجا پیش اومدیم مشکلی نیست. نگاهی بندازیم ببینیم دقیقا به چه شکلی در اومد. خب اینپوت همون رو ساخته، چهار تا هم ساخته. این نگاهی بکنیم ببینیم چرا چهار تا هم، مگه ما چهار تا معرفی کردیم؟ سه تا معرفی کردیم ولی این چهار تا واسه همون ساخته که یک دونش هم میشه واسه اینکه چیش بکنیم دیباگش کرده باشیم. اینجا پرینت آر، پرینت آرش میکنیم بذارمش تو دبلیو پی دای هم. خب حالا رفرشی میزنم اینجا باید تگ پی اچ پی میذاشتیم. خب اینجا به این شکل در اومد. اینجا برید تو این ساختار که راحت ببینیدش. بله سه تا بیشتر نیستن. پس ما اینو ور میداریم بالا. خب لیبل رو هم اینجا لیبل باید یک خاصیت فور داره که باید با آیدی اون چی بخونه، اون اینپوت بخونه. حتما من لیبل رو اینجا بهش میدم. خب یک پس اینجا ببینید نمیتونیم نیم رو بذاریم، یک خاصیت لیبلی میام اینجا اضافه میکنیم تایپ نیم لیبل. اوکی این اجباری است، بعد یک مقداری هم به این داده بشه و به این مقادیر این قسمت هم یک لیبل اضافه میکنیم. لیبل برابر است با لیبل. پس ببینید فانکشن هم تغییر دادم، شدن سه تا آرگومان اجباری تایپ نیم لیبل و فیلد لیبل هم اینجا قرار میگیره و میام این قسمت مثلا فیلد نیم نام. خب اینا اجباری هم باید حتما داده بشن. فیلد ایمیل اوکی، فیلد سایت بخشید برم تو انگلیسی جنس نیم ویب سایت. خب در این قسمت از همین گزینه استفاده میکنم، فقط لیبل رو بهش میدم به جای
نیم می نویسیم، لیبل. آیدیش باید با این فور باید با آیدی این پایین برابر باشه، آیدی خب با نیمش برابره، پس اینجا ما هم نیم رو میذاریم و مقدار داخل لیبل هم خب همون از لیبل خونده میشه و در خروج قرار میگیره. حالا ما اینجا من میبندم این یکی رو، بردمش پایین به جایی که ببندمش، میبندمش، آها، رفرش رو میزنم. حالا به این گزینه هم میرسیم این که چرا این ساخته میشه و اون رو هم اسم میبریم. بس همطور که میبینید نام و خیلی چیزی من اینجا قرار دادم، خیلی راحت واسه من داره فرم میسازه. سر موقع بخوام میتونم همین کد رو بردارم ببرم توی پروژه دیگه همونجا ازشون استفاده کنم. ما میایم مقادیر دیگه رو هم بهش میدیم، اصطلاحاً مقدار پلیس هولدر هست، مقدار ولیو هست، اینها رو به صورت پیش فرض بسش تعیین میکنیم. پس در این قسمت می نویسیم که ولیو اختیاری ردش میکنم، نمیخوام مقداری پیش فرضی بهش داده باشم. پلیس هولدرش رو می نویسم، نام خود را وارد کنید. این حالا چون فارسیه یکم معمولا ادیتورهای کد با فارسی مشکل دارن اینجوری پس و پیش می نویسنش، این چیه آرگومان آخره الان مثلا. خب خب نام خود را وارد کنید، ایمیل آرگومان ولیو رو رد می کنم و آرگومان پلیس هولدر. مثلا اینجا ببینید کاراکتر انگلیسی میدم درست وای میسته دیگه، ولی خب ما اینو راحت میکنیم. اینجا می نویسیم مانند اگزمپل ادساین اگزمپل دات کام، اینفو هاو برای ایمیلمون وارد کردیم، مانند اینفو ایمیل نام خود رو وارد کنید، مانند اینفو فلان. میایم سراغ وبسایت، ولیو هیچی و پلیس هولدرش رو میذاریم روی یک چیزه مثلا بقول معروف یک نمونه واسه شون قرار میدیم http://www یا مثلا http هم نداشته باشه www.example.com. رفرش رو میزنم. خب اینم از وبسایت ها. خب پس میدید نام ایمیل وبسایت. میام سراغ سایر گزینه ها. موضوع هست گزینه بعدیمون، همینو تکرار میکنم، تکست نامش سابجکت و لیبلش موضوع. مقدار نمیخواد سطح پیشفرض، موضوع پیام. خب چهار تا تکست سابجکت موضوع پیام. خب ذخیره میکنیم، ذخیرهش نکردیم، ذخیره میکنیم، رفرش میزنیم. خب اضافه شد. و میمونه تکست، تکست ایریا میخواییم. خب اینجا می نویسیم تکست
اریا نامش میشه میسیج. خب خود پیام اینجا وارد بشه، خب اینو با این فارسی مشکل داره، داره اذیت میکنه. خب لیبلش رو میذاریم پیام ولی به صورت پیش فرض نمیخواد، و پلیس هولدرش رو هم میذاریم روی پیام خود را وارد کند. میبندیم، حالا رفرش میزنیم. خب حالا فقط مشکل اینجاست که ما نمیخوایم این تکست فیلد باشه، میخوایم که تکست اریا باشه. اوکی، برای این موضوع میایم اینجا تایپو چکش میکنیم. در این قسمت ما میایم تایپو چک میکنیم، میگیم که if field type برابر بود با text area. فقط این تگای PHP رو من یادم رفت بذارمشون. خب اگه text area بود and if رو بذارم and if به جای input field تو برای من چی بساز؟ text area بساز. میدونیم text area و دقیقا مثل همین پایین type 1 رو نمیخواییم، name id این رو میذارم بسش. خب فقط میمونه value. value خب این tag value نداره، valueش میشه همین چیزی که داخل چی هست. خب من اینو میذارم، ولیو رو میذارم تو این قسمت. اوکی، مقدار تکسریا داخل تگ بازو بسته شدنش قرار میگیره. پلیس هولدرش رو هم براش قرار میدیم، پلیس هولدر قبول میکنه تکسریا. خب فقط اینجا این اندیف رو من ور میدارم میذارم این آخر. حالا بهتون میگم چرا. اگه میگیم تایپ تکست اریا بود، تکست اریا بساز، الس اینپوت بساز، الس و یا نه اینپوت بساز. این رو هم یه تو رفتگی بهشون میدیم. خب حالا چکش میکنیم ببینید. برای من تکست اریا ساخت که میتونم استفاده کنم اصطلاحا. خب از این جلسه جلسه بعد میریم سراغ تکمیل کردن فرممون. پارامترهای زیادی هست که میتونیم به این توابع استفاده اضافه کنیم. تا حالا پیش خودتون میگید که این چی کاریه، چرا لقمه داریم پشت دور سر خودمون میچرخونیم. این چند تا هدف رو من دارم. یکی اینکه با تکنیک های کد نویسی پیش بیاش آشنا میشید، ببینید میتونید با یک آرایه ساده و با چند تا فانکشن ساده میتونید راحت یه لایبرری واسه خودتون بسازید که هر موقع خواستید باش فرم بسازید. خیلی کارهای دیگه و میتونید این کدیایی رو که اینجا نوشتید تو هر پروژه دیگه خیلی راحت کپی پیست کنید و اونجا از یک تکنیک ساده مثل اینجا من یه بار این کد رو می‌نویسم دیگه هر موقع لازم شد تو پروژه بعدی اینجا کپی پیست می‌کنم، میگم که فرم کرییت فلان و فرم فیلد این فیلدا رو سریع بهش اضافه می‌کنم. اوکی ببینید اینجا فیلدامو سریع اضافه فرم کرییت کری فرممو اینجا ساختم و اینم فیلدامه. و ببینید فرق کد نوشتن چقدر شد، چند خط کد می‌نویسم و تو اگه بخوام این بعدها این کد رو دوباره استفاده بکنم راحت میارم، چون چند خط کد راحت می‌نویسم و در نهایت می‌بینم که این
فرم برام ساخته میشه، خیلی راحت میتونم استفاده بکنم. خب امیدوارم از این جلسه هم لذت برده باشین. جلسه بعد دکمه سابمیت رو اضافه میکنیم و خیلی گزینه های دیگر رو اینجا اضافه میکنیم و با CSS شروع میکنیم، یک قیافه به درد بخور به این فرممون میدیم و دستی میبریم به جاوا اسکریپت و خیلی کارهای دیگه تا یک فرم فوق العاده عالی و خوب رو در نهایت به دست بیاریم. تعیین میکنیم چه فیلدهای اجباری باشن، تعیین میکنیم که با جاوا اسکریپت ولیدیت بشه، مثلا اگه نام خالی بود یه پیغام خطا نشون بده. انواع پیغام خطا رو با هم مرور میکنیم، چجوری پیغام خطا هامون رو نشون بدیم و سایر موارد. سراغ امنیت فرم هم میریم و خیلی کارهای دیگر رو راحت اونجا انجام بدیم. خب این تا اینجای کار این جلسه 28 مون. من نفسی تازه میکنم و برمیگردم تا جلسه 29 رو براتون ضبط کنم.